سلام، روز شبتون بخیر. امید هر جا که هستین حالتون خوب باشه. به یه ویدئوی دیگه اوک مریم با مریم خوش اومدید. در این ویدئو قصد داریم راجع به کلمات اصطلاحاتی صحبت کنیم که بهش میگن در فرانسه ارگو. ارگو همون سلنگ های انگلیسی هستن، کلمات سلنگ آن انگله، که کلمات هستن که یه ذره بیشتر محاوره‌ای، کوچه خیابونی هستن و بیشتر بین جوون ها رایج هست و عموما چیزی نیست که ما در کتاب ها و در متد ها یاد میگیریم. اگر فکر میکنید که این مطلبیه که به دردتون میخوره و براتون مناسبه، alors ne ratez pas la suite de cette vidéo. ادامه این ویدیو رو از دست ندید. و اگر تازه با این کانال آشنا شدید حتما سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنارش هم که بزنید، هر ویدئویی که از سمت ما منتشر میشه بلافاصله یه نوتیفیکیشن براتون میاد و میتونید بیاین ویدئو رو ببینید و لذتش رو ببرید. خب بریم ادامه ویدئو. خب ارگو، کلمات ارگو کلماتی هستن که در بین جوانها je vous ai dit que ce sont des vocabulaires, des expressions qui sont très utilisées dans un milieu professionnel, dans un milieu social. در بین ممکنه در یک محیط کاری، در یک محیط دوستانه خیلی رواج داشته باشه و اینو توجه داشته باشیم که درسته که زبان فرانسه c'est la langue de Molière, c'est la langue de Proust, c'est la langue de Sartre. زبان سارت، زبان نویسنده‌ای مثل پروسته. زبان فرانسه مثل هر زبان دیگه la langue s'évolue, la langue change pour s'adapter. عوض میشه، تغییر پیدا میکنه برای اینکه چی؟ برای اینکه بتونه خودش رو تطبیق بده با زمانه. و زبان فرانسه هم علی‌رغم همه پیشینه ادبی که داره از این قاعده مستثنا نیست. بنابراین کلمات ارگو وجود دارن که ممکنه الان یک کلمه مد باشه و بعد این کلمه مد نباشه. کلمه و اکسپرسیون ارگو که قراره یاد بگیریم هست avoir son time ou avoir ton time. avoir ton time ou avoir son time یا بیشتر به حالت نگاتیو استفادهش میکنن. یعنی چی؟ یعنی که j'ai pas le temps pour faire quelque chose. زمان انجام کاری رو ندارم. Par exemple, Alex, tu peux aller faire des courses ce soir. Alex میتونی بری امشب خرید کنی؟ Alex میگه mais non, j'ai pas ton time. j'ai pas ton time. ça veut dire quoi؟ میگه من زمان تو رو ندارم، یعنی اینکه من زمانی که تو میخوای برای این کار رو ندارم. او j'ai pas son time، اون زمانی که اون از من میخواد برای انجام کاری رو ندارم. j'ai pas son time. Deuxième expression, c'est avoir un crush pour quelqu'un ou être un crush. crush همون کراش انگلیسی، کراشی هستش که در فارسی هم رایجه. Par exemple, ah je ne savais pas que par exemple Damien te plaît. Toi un crush pour lui. نمیدونستم که دامین مورد علاقه توه. تو روی اون کراش داری؟ toi un crush pour lui. ou par exemple یا par exemple جورج کراش منه. الان یه سالی که کراش منه. جورج c'est mon crush depuis un an. crush. un charreau. un charreau c'est un animal، یه نوع حیوانه و یه نوع پرنده است که فکر کنم همون لاشخور میشه. حیوانیه که خودش انیمالای دیگر رو نمیکشه ولی جسد کدور اونا رو میخوره. حالا در زمان ارگو اونو به یک آقایی میگن که il aime draguer
beaucoup de femmes. دوست داره همه یه عالمه خانومو به خودش جذب کنه، با همه دوست بشه، با همه ارتباط برقرار کنه. Alors on dit c'est un gros charreau dans le bureau. Il s'embrasse beaucoup de filles. یعنی اون یک شارو یادم کسی که همه یه زنباز شاید بزرگه که توی اداره همه خانوما رو بوسیده. Par exemple, il s'embrasse beaucoup de femmes. یه عالمه خانوم رو بوسیده. C'est un gros charreau. کسی که راضی نمیشه به یک نفر، به بودن در رابطه با یک نفر. un charreau. خب اکسپرسیون بعدی un bolus. un bolus ça veut dire un naze. naze یعنی کسی که نوله، لوسه، کسی که سوتی داده یا سوتی میده یا یه کاری رو به طور ملدغوا، یعنی چی؟ دستا با جلو افتاده، ملدغوا انجام میده. بولوس بچه آخرش میبینی لوس نوله، لوسه، سوتی میده. Par exemple, Georges. Ah, encore Georges a oublié mon anniversaire. C'est un vrai bolus. دوباره جورج تولد ما یادش رفت، واقعا خیلی نول و مزخرفه. un bolus. Ou par exemple, Sarah ne sait pas danser le tango, mais il le fait toujours de manière très maladroite. یعنی اصلا تانگو بلد نیست برقصه سارا و همیشه اون کار رو انجام میده خیلی دست و پا چلفتانه و نادرست. Alors je peux dire Sarah c'est un bolus. bolus. Ok. Expression بعدی avoir un bail. avoir un bail a plusieurs définitions. چند تا معنی داره. avoir un bail اولین دفینیسیونش میتونه باشه commencer à avoir une relation amoureuse، یعنی وارد یه رابطه عاشقانه شدن. دوزیم دفینیسیونش، دومین معنیش میتونه در حیطه پروفسیونل و کاری باشه، مثلا یه پروژه کاری. و یکی از معنی‌هایی که ممکنه داشته باشه در معنای ارگو به معنای ایستوار هست. از اول میریم، یعنی اونی که معنای دفینیسیون relation amoureuse داشت. Ah, je savais pas que tu as un crush pour Georges. Et je ne savais pas que tu as un bail avec lui. نمیدونستم که یه رابطه عاشقانه داری، یه bail داری با جورج. Deuxième définition, par exemple, il va avoir un bail avec, par exemple, le plus grand homme d'affaires d'Europe. اون قراره یک بای، یک پروژه کاری داشته باشه با بزرگترین بیزینسمن دفر، بیزینسمن اروپایی یا اروپا. و آخرین دفینیسیون که به معنای ایستوار بود. میتونی بهتون بگی raconte-moi, je savais pas, alors je savais pas les bails de la fête d'hier soir, qu'est-ce qui s'est passé? Je sais pas les bails de la fête d'hier soir ou de la soirée d'hier. من نمیدونم، تعریف کن برام بایی ها، یعنی ماجراهای مهمونی شب دیشب، مهمونی شبانه دیشب. Voilà. Alors, avoir les bails. Alors, quels sont les bails? Raconte-moi. Ok. این شد از bail. بریم سراغ اکسپرسیون بعدی که برای اینکه فراموش نکردم یادداشت کردم. être en PLS. être en PLS. être en PLS یعنی توی شرایط
bad boudan, hala, ya per لحاظ psychologiquement, ya physiquement. Ça veut dire on n'est pas bien, on est très mal, d'accord, de manière physique ou de manière psychologique. یا به لحاظ فیزیکی حالمون بده یا روحی. Voyons les exemples. Exemple ها رو ببینیم. Par exemple, demain, j'ai un projet à présenter. Et maintenant, j'ai mal au dents. Je suis en PLS. فردا یه پروژه دارم برای تحویل دادن و دندونم درد میکنه. Je suis en PLS، یعنی توی یک شرایط گرو هستم، شرایط جدی، گالر، توی یک بدبختی گیر افتادم. Je suis en PLS. یا maintenant, je viens de rater mon vol de New York. Par exemple, je suis en PLS. Je suis en PLS یعنی الان حالم خوب نیست، داغونم. Je suis en PLS به لحاظ روحی je suis en PLS. و آخرین اکسپرسیون و اصطلاح ارگو یا اسلنگی که دلم میخواد شما تو فرانسه در این ویدیو بدونید و یاد بگیرین هست پرانک. پرانکر quelqu'un یا faire un prank که ریشه انگلیسی داره. faire un prank ou pranker quelqu'un ça veut dire plaisanter quelqu'un، blaguer quelqu'un، شوخی کردن با کسی، دست انداختن کسی. Par exemple, Thibaut, hier, il m'a téléphoné et il a prétendu d'être quelqu'un d'autre. Il a prétendu d'être un autre mec. و تظاهر کرد که یه پسر دیگه است. Et il m'a fait un prank ou il m'a pranké. بدجنسی نیست، یعنی من سر کار گذاشت. پرانکر quelqu'un. خب اینم از اون اکسپرسیون های ارگو که من دوست داشتم شما اینا رو یاد بگیرید و این همون چیزی که گفتم، یکی از چیزایی که بهتون کمک میکنه از به یک به بدو برسید دونستن تعدادی از کلمات ارگو هست که الان چند تاشو یاد گرفتید. اوکی، ممنون این ویدیو رو دیدید. امیدوارم که اگه از این ویدیو خوشتون اومد n'oubliez pas de liker et de partager cette vidéo avec vos amis و این ویدیو رو با دوستانتون شیر کنین اگر مورد پسندتون هست. ممنونم از کامنت های پر انرژیتون. à la prochaine.